Oh, that's not good. I don't really like that. Oh, there's 3 of them. No, I don't really like that. I don't really like that. I don't really like that. در اواسط سال 2013 یک فایل مرموز روی وبسایت فورچن که حاوی یه بازی عجیب بود قرار گرفت. اسم این بازی فقط یک کلمه ساده بود. استیشن یا همون ایستگاه. بازی در مورد این بود که بازیکن توسط سرهای بزرگ دنبال میشه و تا زمانی که سرها به بازیکن برسن ادامه داره و بعد کرش میکنه. نکته‌ای که راجع به این بازی به ظاهر ساده وجود داره مختصات مخفیه که داخل بازی پنهان شده و حتی ریزبین‌ترین آدما هم شاید نبیننش. بعد از تحقیقات بیشتر متوجه میشیم که این بازی به شرق سیبری ارتباطی داره و معمایی که داخل بازی هست هنوزم که هنوزه خیلی از آدما رو سردرگم کرده. شاید بشه گفت 10 سال از این داستان گذشته ولی همچنان میتونه آدمو گیج کنه. در حال حاضر هم میشه بازی رو پیدا و دانلود کرد ولی من اصلاً توصیه نمی‌کنم که این کارو بکنید. این ویدیو با بازی استیشن شروع میشه و تقریباً با یه موضوع غیرمنتظره تموم میشه. پس همراه من باشید تا بریم سراغ یکی دیگه از معماهای اینترنتی تا به امروز. سلام، من میستینام. به چنل من خوش اومدید. همونطور که گفتم این ویدیو قرار نیست کاملا راجع به بازی باشه و یه موضوع جالب دیگر رو هم کاور میکنه. تو چنل تلگرام نمیگم دیگه. بچهای خوبی باشید و خودتون جوین شید. خب دیگه وقتو بیشتر از این تلف نکنیم و بریم سراغ ویدیو. بابام چند روز پیش یه CD کامپیوتر برای من از یه مغازه اکسپو تو نیویورک خرید. خود CD برای یه سری برنامه مهندسی بود ولی یه CD اضافی داخل بسته وجود داشت. هیچ دیزاین و نوشته‌ای روش نداشت و محتوای داخل CD فقط یه فایل زیپ بود که اسمش فقط استیشن بود. داخلش یه بازی بلندر بود و یه سری فایل DL خود بازی. خیلی عجیب بود. نمیخوام بازی رو لو بدم ولی کلاً در مورد یه مکانیه که داخلش 2 تا ساختمون هست. هدف اینه که از موجودات داخلش که دنبالتون میکنن فرار کنین. زمانی که لمستون کنن بازی بسته میشه. اگر کسی بازی رو میخواد میتونم براش ایمیل کنم. این پستیه که اون یوزر فورچن همراه با بازی آپلود کرد. مشخصاً هیچکس بهش اعتماد نکرد و نمیخواست که آدرس ایمیلش رو به این کاربر بده. به خصوص که اطلاعات خیلی کم و تا یه حدی مشکوک داده بود. بعد از حل مشکلات یوزر بالاخره تونست فایل گیم رو آپلود کنه. یوزرها کم کم شروع کردن آپلود کردن تصاویر از بازی استیشن و دیگه ثابت شد که این بازی یه بازی واقعیه. راجع به این موضوع باید بگم که کاربرای یه سری سایت‌ها مثل همین فورچن ممکنه که ادعا کنن یه بازی پیدا کردن و مردم سر کار بذارن. مردمم که انقدر به این داستان عادت کردن وقتی که طرف مدرک محکم و موثقی نداشته باشه معمولاً حرفتو باور نمی‌کنن. بین اون همه اسپم و عکسای چرت و پرت یه معمایی مطرح شد که به نظرم واقعا باید جدی گرفته میشد. بازی دقیقا شبیه همون چیزیه که کاربر گفته بود، بدون هیچ پیش زمینه واسه داستان بازی و بدون اشیاء زیادی که بتونی باهاشون اینتراکت کنی. بازی اینطوریه که پلیر داخل یه ساختمون یا ایستگاه رها شده و کاملا سردرگمه بدون هیچ راهنمایی. ایستگاه در واقع 2 ساختمون به هم متصله. یه سری پله هست که ما رو میبره به طبقه دوم. طبقه دوم هم کاملا خالیه و عملا مثل یک لوپ میمونه. این میشه فضای تقریبا داخلی. خارج از استیشن یه جاده است با چند تا درخت مرده و یه پیاده‌روی طولانی. یه مقدار نور که انگار داره یه اسکله رو نشون میده ولی هیچ آبی جلوتر نیست و البته یه سری شکلک یا همون سرهایی که توسط یوزر مطرح شدن. این سرای عجیب غریب اگه بهت بخورن باعث میشن که به قول معروف ببازی و بازی کرش کنه. بچه‌ها من نمیدونم نظر شما چیه ولی خیلی‌ها از جمله من عقیده دارن که این سرها شبیه ماهن. متاسفانه زنده موندن از حتی یکی از این ماه‌ها به تنهایی سخته. بعضیا چند تا از این ماه‌ها دنبالشون افتاده که خب میتونین حدس بزنید چقدر بازی سخت‌تر شده. بعد از روزها بازی کردن به نظر میرسید این تنها چیزیه که استیشن تو چنته داره واسه این نشون دادن.
ولی خب هیچ کس نمیدونست تا 4 روز دیگه قراره چه چیزی توی بازی کشف بشه. یه کاربر یه عکسی رو منتشر کرد. تنها اسکرین شاتی که از این محتوا داریم خیلی بی‌کیفیته. ولی کاربرا متوجه شدن چیزی که داخل اسکرین شاته در واقع یه سری مختصات مخفی روی یکی از دیوارهای بازیه. این مختصات رو داخل مپ بزنید و متوجه میشید که جریان چیه. البته نه کاملا. خیلی آشنا به نظر میرسه، مگه نه؟ با مقایسه این تصویر با بازی میفهمیم این جاییه که استیشن واقعی وجود داره. جاده، اسکله، این بلاک رندوم و حتی تانکر آب دقیقاً توی مکان درستشون قرار دارن. این یه سوالی رو به وجود میاره، اونم اینه که چرا؟ این بازی از کجا اومده؟ چرا سازنده انقدر دقیق این ساختمون رو توی بازی ساخته؟ چرا حتی دقیق تر از چیزیه که توی گوگل ارث هست؟ نزدیکترین خیابون به اون مکان حدود 4 کیلومتر دورتره. اونجا میشه یه تابلو پیدا کرد که به روسی نوشته JSCAL روزا، سد دنباله‌دار از کارخونه شماره 3 بخش 3 پروژه. میشه فهمید که اون منطقه‌ای که استیشن داخلشه در واقع سدیه که متعلق به AL روزاست. کمپانی که کارش استخراج الماس بوده. خود کمپانی چند کیلومتر پایین تر از این مختصات وجود داشته، توی شهری با 35,000 نفر جمعیت که کلاً به معدن الماسش معروف بوده. این معدن تو زمان شوروی کشف شده ولی خب سال 2004 کلاً بستنش. حالا اصلا چرا این اطلاعات مهمه؟ الان بهتون میگم. یکی از دلایل بسته شدن اون معدن این شایعه بود. خیلی از هلیکوپترهایی که بالای معدن واسه استخراج پرواز می‌کردن داخل یه گردبادی کشیده می‌شدن که اونا رو پایین می‌کشید. انگار منشأ این گردباد گازهایی بوده که از معدن خارج می‌شده. صرفاً یه شایعه است و خبری مبنی بر اینکه هلیکوپتری توسط این پدیده سقوط کرده وجود نداره. ولی احتمالاً دلیل اینکه توی بازی ماه از آسمون به پایین کشیده میشه همین شایعه است. هیچ دلیلی از اینکه چرا این سازنده این بازی رو ساخته نیست. شاید جایی بوده که قبلا زندگی می‌کرده یا شاید هم یکی از ساکنان شهر بوده و این شایعه رو شنیده و خواسته خلاقیتش رو نشون بده. به هر حال ما از چیزی مطمئن نیستیم چون منبع درست حسابی واسش نداریم. فکر کردین داستان بازی همینجا تموم شد؟ نه. مرموز بودن این بازی فقط محدود به فضا و مختصاتی که پیدا شده نیست. موسیقی این بازی هم داستان عجیبی پشت خودش داره. خوب گوش کنید. این تنها موسیقیه که توی کل بازی پخش میشه. نمیتونم توصیفش کنم. شبیه یه صدای مکانیکی و در عین حال آسمونیه. انگار که صدای یه سفینه فضایی باشه. ولی منشأ صدا نه تنها خیلی زمینیه بلکه صداییه که خیلی از مردم ادعا کردن توی سال 2011 شنیدنش. این صداها با دیدگاه‌ها و ویدیوهای مختلف توسط مردم ضبط و توی اینترنت دست به دست میچرخید. حالا صدای دقیق بازی داخل یه ویدیو پیدا شد که اسمش صداهای عجیب توی کیفه. خیلی بلنده و هیچ ایده‌ای هم نداریم که صدا از چی میتونه باشه. آپلودر توی کپشن ویدیو گفته صدا به قدری بلند بوده که پنجره ها رو میلرزونده. یه ویدیوی دیگه از همین صدا از یه ساختمون متفاوت ضبط شده که وایرال شد و 500,000 ویو توی هفته گرفت. در حال حاضر هم بیشتر از 5 میلیون ویو داره. این موضوع به قدری بزرگ شد که هر چیزی و از جمله اون آخرالزمان 2012 و فاجعه نیبیرو رو بهش ربط دادن. فاجعه نیبیرو رو اگه بخوام خلاصه بهتون بگم این بود که قرار بود یه سیاره به زمین برخورد کنه و ما از بین بریم. میگفتن احتمالش هستش که این اتفاق توی 2012 بیفته.
اگه سنتون خیلی کم نباشه سال 2012 رو خوب یادتونه که اخبار و تلویزیون چجوری پنیک کرده بودن و رسما همه فکر می‌کردن قرار منقرض بشیم. حالا بگذریم. خیلی از مردم میگفتن این صدای اسرافیله که داره توی شیپور میدمه و احتمالاً این همون قیامت وعده داده شده است. شاید الان واسه ما یه مقدار مضحک به نظر بیاد که بخوایم از روی یه ویدیو به این نتیجه برسیم، اما حدود 13 سال پیش بود که یه همچین چیزی توی فضای مجازی منتشر شد. تصور کردنش خیلی سخت نیست که آدمایی که یه سری اعتقادات خاص داشتن تا چه حد این اتفاق واسهشون عجیب و ترسناک بوده. اما اینجا تموم نمیشه. الان مردم دارن این صدای عجیب و ترسناک رو در سراسر دنیا میشنون. فقط 8 روز بعد یه ویدیو از یه چنل متفاوت توی فضای مجازی ترکید. این یکی اسمش جالبه. گفته بود که زمین داره ناله میکنه و ویدیوش ترکیبی از ویدیوهای مختلف که اون صدا داخلش میومد از جاهای مختلف دنیا بود. اوکراین، کانادا و جاهای دیگه. این ویدیو بیشتر از 1 میلیون ویو گرفت و خیلی‌ها توی کامنت ها ادعا کردن که این صدا رو شنیدن. خب فکر کنم هممون موافقیم که هر اتفاقی که قرار بوده توی 2012 بیفته، چه آخر زمان بشه، چه فاجعه نیبیرو اتفاق بیفته، نیفتاده و ما الان هممون اینجاییم. البته فعلا. تو این ویدیو ما میبینیم یه موجود بزرگی که فقط توی بک‌رومز میتونی پیداش کنی توی مه داره خودشو نشون میده. این ویدیو در واقع یه ویدیوی ترسناک الهام گرفته شده از ویدیوی اصلیه که توی کیف گرفته شده بود. مشخص فیکه ولی خیلی خوب درست شده، از حق نگذریم. اینو از اونجایی میگم که اگه من یه بچه کوچیک تو اون سال بودم و اینو میدیدم قطعاً باورش میکردم. تو ویدیوی سوئد فقط یه نفر داره داد میزنه. ویدیوی نروژ یاد میده چطور بتونیم یه ویدیوی این مدلی رو به صورت فیک درست کنیم و خیلی دیگه از این ویدیوهای این مدلی که همشون الکی و ساختگی هن. خیلی طبیعیه که وقتی یه شایعه عجیب پخش میشه مردم شروع کنن ویدیو و عکس فیک ساختن واسه موج سواری و ویو خوردن. اما خب سوال اصلی رو فراموش نکنید. اون صدایی که توی ویدیوی اصلی می اومد دقیقاً چی بود؟ توی ردیت در مورد این موضوع بحث شد. یه کاربر گفت احتمالش خیلی کمه که این صدا ارگانیک و واقعی باشه. احتمالاً یه صدای ساخته شده است که با یه سری صدای دیگه ترکیب شده. یه کاربر دیگه باور داشت که اون زمان توی کیف یه تونل زیرزمینی در دست ساخت بوده. برای همین اونا از یه سری دستگاه‌های بزرگ کنده‌کاری استفاده می‌کردن که کارو خیلی راحت‌تر می‌کرده. اگه به صداهای توی کیف با دقت گوش بدیم به نظر خیلی مکانیکی و صنعتی میاد، دقیقاً همونطوری که اول ویدیو گفتم. اگه سرعت صدا رو زیاد کنیم انگار که فلز روی فلز داره کشیده میشه. ممکنه همش به خاطر یه دستگاه فوق‌العاده پرسر و صدا در حین انجام کار واسه یه پروژه زیرزمینی باشه. در هر صورت این نمیتونه پایان بندی کامل واسه این معما باشه، چون هیچ کس نتونست این رو ثابت کنه یا حتی جواب بهتری واسش پیدا کنه. متاسفانه ما حتی نمیتونیم بگیم ویدیوی اصلی فیک بوده یا واقعی، ولی خب اگه همچین چیزی واقعا اتفاق افتاده باید فیلمای خیلی بیشتری ازش میگرفتن یا حتی تو اخبار ازش یه چیزی میشنیدیم. نمیدونم، نظرتون رو حتما بهم بگید. واقعا این ویدیو کلی جو اینترنت رو به هم ریخت و حتی باعث شد خیلی‌ها توهم بزنن که این صدا رو شنیدن. راستش رو بخواید من که خیلی دلم تنگ شده واسه شایعاتی که انقدر قابل باور و واقعی باشن، طوری که آدما اینجوری بزنه به سرشون و توهم بزنن. نمیدونم، شاید من مریضم و انقدر معلومه همه چیز فیک و ساختگیه، دلم واسه دورانی که همه چیز قابل باورتر بود تنگ شده. البته موقعی که اعتمادت به اینترنت صفر باشه زندگی خیلی آروم تره، دقیقاً مثل الان. همچنان هر روز از این ویدیوها توی فضای مجازی منتشر میشه، ولی خب مثل گذشته این چیزا مردم رو نمیترسونه و باعث اضطرابشون نمیشه. اینم از ویدیوی امروز. مرسی که تا اینجا همراه هم بودین، خیلی واسم ارزشمنده. بعد این ویدیو به چشماتون استراحت بدید و گوشی رو واسه چند دقیقه بذارید کنار.
تو ویدیوی بعدی میبینمتون.